نون، پس زمین بر رو پشت ماهیه. فضرب النون فمادت الارض فاثبتت بالجبال. پس اون ماهی استراب پیدا کرد، تکان پیدا کرد، زمین یک کمی مضطرب شد. پس خداوند کوه را آفرید که با اون کوه زمین مستقر شد. فان الجبال تفخر على الارض. پس کوه بر زمین فخر میجویند. هذا حديث صحيح على شرط الشيخين. 3890 وافقه الذهبي فقال على شرط البخاري ومسلم. به شرط بخاری و مسلم. مانند همون حدیث شیعه که بله زمین در پشت ماهی هست و اون ماهی تکان خورده، زمین زلزله پیدا شده. پس این جماعت عمریه که مسخره میکنن، خب این اول نگاه بکنن در کتاب خودشون هم موجوده، اما معنای این حدیث چیه؟ اون مرحله دیگریه. آدمی که هوچیگری را میاندازه، آدمی که مسخره بازی در میاره، خب اون به شرط بخاری و مسلم علمای خودشون هم روایت کردن. بعد میگید